آمد محضر امام رحمت الله علیه، میگه دست برد زیر چادر، عکس شهیدش رو گذاشت مقابل امام. امام فرمودن حاج خانوم چه جوون رشیدی. دست برد زیر چادر، عکس دومی شهیدش رو گذاشت جلو امام. میگن رنگ چهره امام عوض شد. دست برد زیر چادر، سومین شهیدش و عکسشو که در آورد امام شروع کرد گریه کردن. میگه یهو دیدن خودشو جمع کرد، چادرشو محکم گرفت، دست برد زیر چادر، عکس چهارمین شهیدشو گذاشت مقابل، گفت آقا اشک چشاتو پاک کن، من این 4 تا رو دادم اشک چشای تو رو نبینم. آقا جان مادرتون شما بغض نکنه. آقا والله 100 برابر شهادت حاج قاسم بغض شما ما رو کش، ما رو آتش زد. ما بمیریم اشک چشای شما رو نبینیم.